سلام، به کانال بانک فیلم خوش اومدید. سینما فراتر از مرز هاست. ما در این کانال به سراغ سینمای کشورهای مختلف میریم و نگاهی به فیلمهایی میندازیم که شاید کمتر دیده شدن. سینمای اجتماعی ایران، درامهای خانوادگی ترکیه، فیلمهای تاریخی آلمان، رئالیسم تلخ برزیل، سینمای مینیمالیستی و عمیق ژاپن و فیلمهای رنگارنگ هندوستان. اینجا میتونی با نگاه متفاوت کارگردانهای سراسر جهان و فرهنگ مردم ملل مختلف آشنا بشی و دنیای جدیدی از فیلمها رو کشف کنی. حمایتت با لایک، سابسکرایب و کامنت گذاشتن ساده کمک بزرگی به ما میکنه تا این مسیر رو با قدرت بیشتر ادامه بدیم. امروز میخوایم راجع به یک فیلم خیلی خاص و جنجالی سال صحبت کنیم. فیلمی که جدیدترین کار جعفر پناهی است و اسمش فقط یک تصادف بود. It was just an accident هست. این فیلم تو جشنواره کن 2025 برنده جایزه نخل طلا شد و حسابی مورد توجه قرار گرفت. دلیلش هم مشخصه. پناهی تو این فیلم هم مثل همیشه یه اثر فوق‌العاده خلق کرده. پناهی حالا در کنار 3 فیلمساز دیگر در تاریخ به عنوان یکی از 4 کارگردانی شناخته میشه که موفق به دریافت جایزه اصلی هر 3 جشنواره بزرگ کن، برلین و ونیز شده. پیش از این فیلم تاکسی در سال 2015 خرس طلایی جشنواره برلین رو برده بود و فیلم دایره هم در سال 2000 شیر طلایی ونیز رو از آن خودش کرده بود. این فیلم در ظاهر یک تریلر هیجان انگیزه، اما در واقع ما رو به سفری عمیق میبره تا به این سوال اساسی فکر کنیم: آیا انتقام واقعاً میتونه زخم‌های قدیمی رو التیام بده؟ قبل از شروع داستان فیلم بگم که ممکنه بخش‌هایی از فیلم اسپویل بشه. یه تصادف ساده بود از یه شب بارونی شروع میشه. اقبال با ماشینش همراه همسر باردارش افسانه و دخترش در حال رانندگیه که ناگهان یه سگ رو زیر میگیره. این تصادف به موتور ماشینش آسیب جدی میزنه و بعد از یه مدت ماشینش خراب میشه. اقبال مجبور ماشین رو به نزدیکترین گاراژ بکشونه. در اونجا با مردی به نام وحید روبرو میشه. وحید یک زندانی سیاسی سابق هست که با شنیدن صدای جیرجیر پای مصنوعی اقبال خاطرات تلخی براش زنده میشه. اون به یاد میاره که شکنجهگرش در زندان که باعث آسیب دائمی به کلیه‌ها شده بود همین صدای پای مصنوعی رو داشته. وحید تصمیم میگیره اقبال رو تعقیب کنه. خاطره دوران شکنجه دائم جلوی چشش میاد، پس اون رو به یک کار خطرناک وادار میکنه. وحید اقبال رو میدزده و میبره که زنده به گورش کنه. اما درست لحظه‌ای که میخواد این کارو بکنه شک میکنه. اون هیچ وقت چهره شکنجهگرش رو ندیده بود، چون همیشه چشم بند داشته. فقط صدای اون مرد و صدای خاص پاش توی ذهنش مونده. این عدم قطعیت وحید رو دیوونه میکنه. برای اینکه مطمئن بشه سراغ دوستا و همبندی‌های سابقش میره و داستان رو با اونها در میان میذاره. شما ببینی خودشه یا نه؟ فکر نمی‌کردم خودتو اینجوری اسیر بکنی. مطمئنی خودشه؟ نه. و اینجاست که داستان وارد فاز دیگه ای میشه. یه گروه از قربانیان با وحید همراه میشن. سالار یه کتاب فروش، شیوا یه عکاس عروسی، گلی و علی یه عروس و داماد و حمید یه کارگر عصبانی. همه این آدما دنبال کسی هستن که زندگیشون رو تباه کرده. حالا این ون پر از آدمایی شده که میخوان از مردی که تو ماشین وحید اسیره انتقام بگیرن. اینجاست که فیلم از ژانر مهیج پر التهاب به یه درام عمیق اخلاقی تبدیل میشه. در طول مسیر و توی ون وحید این گروه از قربانیان مدام با هم درگیر میشن و درباره اینکه آیا حق کشتن این مرد رو دارن یا نه و اصلا آیا واقعا همون شکنجهگره بحث و گفتگو میکنن. فیلم به این شکل یک سفری پر از کشمکش رو به تصویر میکشه که هم هیجان انگیزه و هم باعث میشه که به خیلی از مسائل اخلاقی و انسانی فکر کنیم. فیلم با ظرافت خاصی مخاطب رو درگیر سوالات اخلاقی عمیق میکنه و تا لحظه آخر در تعلیق نگه میداره که آیا اقبال واقعا شکنجهگره و آیا این گروه تصمیم به انتقام میگیرن یا نه.
اقبال پا قشنگه یادت اومد؟ مریض خدا تعالی اسمش پوشم هم نخورده. حتی رگه هایی از کمدی سیاه هم در فیلم دیده میشه. مثلا وقتی این گروه برای پیش بردن کارشون مجبور میشن به هر کسی از نگهبانها گرفته تا پرستارها رشوه بدن، این خودش کنایه تلخ و عمیق به فساد سیستماتیکه. در ادامه فیلم پناهی تمرکزش رو میذاره رو همین بحث‌های درونی و اخلاقی. اون با نشون دادن جزئیات کوچیک وضعیت داغون جامعه رو نشون میده. اون صحنه اول که اقبال یه حیوان رو زیر میگیره و بیخیال از کنارش رد میشه یه نکته مهم رو نشون میده. خشونت برای این آدم‌ها عادی شده. پناهی به جای اینکه به ما بگه چی درسته و چی غلط، فقط دوربینش رو میذاره تا ما خودمون شاهد این وضعیت باشیم. این فیلم در واقع یه جور دیوان عدالت توی ون هست. یکی از نقاط قوت فیلم همین دیالوگ ها و بحث هاییه که بین شخصیت ها شکل میگیره. پناهی با نماهای طولانی و بدون کات ما رو مجبور میکنه که به این گفتگوها گوش بدیم و با شخصیت ها همراه بشیم. اما نکته اصلی فیلم به اوج رسیدنشه. پناهی تو این صحنه به جای یه دعوا یا یه درگیری فیزیکی ما رو با یه حس خشم انباشته شده روبرو میکنه که دیگه نمیشه پنهونش کرد. صفت امروز باید حرف بزنه. هر چقدر جلو سر بری بیشتر هم فرو میری. آخرش همتون هم غرق میشین. یه تصادف ساده بود فقط یه فیلم درباره ایران نیست. این فیلم یه سوال جهانی رو مطرح میکنه. وقتی خشونت و ظلم اتفاق میفته چطور باید باهاش مقابله کرد؟ آیا عدالت یعنی گرفتن انتقام؟ پناهی هیچ جواب مشخصی بهمون نمیده. در واقع این فیلم یه سری سوال تو ذهن ما میکاره که تا مدت‌ها بعد از تماشای فیلم هم با همون میمونن. از نظر فیلمنامه، فیلم حال و هوای فیلم‌های مارتین مکدانا رو داره و از نظر سبک به نوعی هانکر رو یادآوری میکنه و از طرفی حس و حال فیلم‌های کیارستمی رو تداعی میکنه. این فیلم یک اثر کاملا استادانه است، هم از نظر لایه‌بندی هر نما و هم از نظر فیلمنامه بی‌نهایت دقیقه. پر از لحظات شاعرانه‌ایه که فراتر از نمادگرایی ساده هستن و نحوه به تصویر کشیدن محیط حس عمیقی رو منتقل میکنه. هیچ کدوم از این جزئیات شعاری نیستن، بلکه با همون هدفی که فیلمساز داشته تاثیرگذارن. این فیلم یک مدیتیشن درباره اینه که چطور یک جامعه میتونه با زخم‌هایی که از سر سرکوب خورده کنار بیاد و راهی برای ادامه دادن پیدا کنه. واکنش‌ها به فیلم بی‌نظیر بود. امتیاز 100 در راتن تومیتوز و 87 در متاکریتیک نشون دهنده یک اجماع کم نظیره. فقط یک تصادف ساده بود فیلمیه که همه باید ببینن، حتی اگر فیلم هیچ جایزه هم در کن نمی برد. خودم زن و بچه دارم، میفهمم چی داری میگی. ببین با من چیکار کردی که صفت آشغال. اگر از این ویدیو لذت بردید و دوست دارید بیشتر از این نوع محتواها ببینید، حتما دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنید که توی این کانال قرار با هم به دنیای بزرگ فیلم و سریال سرک بکشیم. از فیلم هایی که دنیا رو فتح کردن گرفته تا آثار خاصی که کمتر بهشون توجه شده. اگه دنبال کشف فیلم های تازه، داستان های غافلگیر کننده و موضوعات متفاوت هستید، اینجا جای شماست. حتما توی کامنت ها نظرتون رو بگید. منتظر پیشنهادات هیجان انگیز شما هستیم. برای ارتباط با ما میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات قرار داره پیام بفرستید. توی بانک فیلم همیشه منتظر یه سورپرایز جدید از دنیای سینما باشید.